با یه روش آسون کشک خونگی سالم و خوشمزه درست کن. اونم فقط با ماست. با اکوکوک همراه باش. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 2 کیلو ماست پرچرب رو داخل قابلمه بریزید. بهتر چربی ماست بالای 3% باشه. روی حرارت متوسط اجازه بدید به جوش بیاد. بعد حرارت رو کمتر کنید. موقع جوشیدن حرارت نه خیلی زیاد باشه که آبش سریع تبخیر بشه و نه اونقدری کم باشه که از غل زدن بیفته. ماست به حالت بریده در میاد و رنگش کم کم تغییر میکنه. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. 2 قاشق پر بهش نمک اضافه کنید تا کشکتون برای نگهداری خراب نشه. ده دقیقه آخر که جوشای بزرگ زد، سریعتر هم بزنید تا ته نگیره و آبش تبخیر بشه. حرارت رو خاموش کنید و وقتی خنک شد داخل مخلوط کن 1 دست کنید. اگه خیلی سفت بود میتونید با 2-3 قاشق آب جوشیده سرد رقیق ترش کنید. داخل فریزر تا 6 ماه میتونید نگهداری کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. آموزشی هم که این بالا براتون گذاشتم و از دست ندید که معرکه است. این کشک خونگی طعمش محشره و اینکه خودتون درستش کردین حس خوبی بهتون میده. نوش جان.